دوستان و قومای گل سلام. یک چند روز پیش که ما ویدیو کسته اپلود کرده بودم در فیسبوک کسته. تایتل از ویدیو بود ما قوم پرستی آزرگی را چطور میگردم. در زیر از او کسته قوما کسته یک بلوک کامنت کرده بود. من از او کامنت ها کسته یک قوما در نام حسن حسینی اونا کسته یک تفصیلا کسته کامنت کردن. من از او کسته یک 3 سوال کسته پرسان کرد. من امروز کامنت کسته دیگه اونا کسته تمامیش ریلیتید است و در نظر من ایتر محسوس شد که سوال یک بلوک قوما میتونه باشه. این مطلب یک تایپی کنفیوژن است که منی باز نوجوانای از مو کسته میتونه باشه اردو طرفی آیل کسته اونایی که میگم ما قوم پرست اونایی که میگم ما مذهبی است اردو طرف میتونه باشه، لیکن او دوستایی که مذهبی رجحانات داره اونا کسته میتونه زیادتر کسته شکار از کنفیوژن کسته باشه. پس همزو خاطر کسته ما کسته میخوایم جوابی از این دوست کسته بیدم، لیکن ما چه کوشش کنم که رفرنسی که ما اینجا استعمال کنم مطلب جواب از دار کسته از توی رفرنس هایی که ما استعمال کنم اونا نیوترال رفرنس ها باشه، رفرنس از ما نباشه تاکي مطلب تر نیچر سوال چرکی وترسته چرکی بوی تعصب نه تر نه که یار ما فیوریتیزم منو مطلب ما کسته چرکی خود ما یک تر رجحان دارم یک طرف از ما کسته دیگارم کسته جواب از من کسته مطلب ما کسته او طرف رفیع ورنم. پس مو کسته ول موری چیزی از نار میخوانی کامنت از نار کسته میخوانم بس ما کسته کوشش نم جواب از نار کسته تست بیدم که ویدیو کسته دور دراز نشه چرکی بسیار تفصیلی یک کسته ضرورت داره بریزی که مو کنفیوژن رو دور کنی بسیار تفصیلی ویدیو ضرورت داره، لیکن این تایم از مو لیت نایت هم است بسیار لیت نایت است تقریبا 1:30 بجه شب است دیگه باز دیوم کسته در نظر از ما کسته دیگه اگر ما زیاد لینکی ویدیو جور کنم شاید یک بلوک دوستا کسته شکایت نکی ویدیو است و محترم لینکی است بس بور نکنم دوستا. خب موری اول کسته کامنت از نار کسته میخوانم پورا کامنت یک جایی میخوانم بس زبط کسته ما کسته کوشش کنم جواب زیر کسته تست کسته بیدم. خب مگه نام از قوم است حسن حسینی. اینام گسر تشکر از وقت شما که ویدیو جور منین و امید دارم که یک ماحولی دایلاگ جور کنیم که مختلف نظریات از مختلف زاویه بحث شونه. موجوده معاشرتی حالتی از ما مثلی اکو چمبر ودی است که هر کس همراه هم فکر خو گپ مگه و همیشه دیگران را قصوروار فکر منه. شما مذهبی تعصب را همیشه ذکر شرمونید که بسیار خوب است، لیکن نسلی تعصب را ذکر شی نمونید. الان که نسلی تعصب باعث تمام موجوده جنگ است و جه نسلی تعصب را ذکر شی نمونید مابین از ما وجود نداره. اگر وجود داره چرا ذکر شی نمونید؟ دیگه شاید یک سپیشی کسته گو چیز میس کده که مگه وجهش چیز است وجهش کسته شاید تایپ نکده میخواسته تایپ کن شاید زیاد رفته گفت خو وجهش چیز است. خو اینال ما باید اول ایر کسته جواب از نار بیدم که ما چر درو نسلی تعصب اول چیز است ایر کسته ما باید اول دیفاین کنی چر کینجی کنفیوز میشه مطابق از سوال بس دیوم کسته ما بگم که ما چر درو کسته ذکر شرکسته نمونم. خب دیوم کسته مگه خلیل جبران مگه یک واه بر حالی از او قوم که 1000 فرقه داره و هر فرقهشی خود مکمل قوم فکر منه. خودون چون در امریکا زندگی مونید که از هر گوشه دنیا مهاجر مای امریکن جور میشه، لیکن مو 4 فرقه در افغانستان یک قوم جور شده نمیتونه. شما که در حق هزارستان هستین بعد جور کردن هزارستان یک لند لاکد ایریا است همراه همسایه ملک چطور زندگی مونید. سیوم کلان زینه کامیابی یک قوم د بنیاد الاینس جور کدو است، لیکن یک چیز که مو مهارت داره او دشمن جور کدو است. مو الاینس چطور جور کنی که در روزی بعد کمک از موبایل ما خبر دارم شما قوم خردوست دارین و قوم و دوست دارم که نظریه شما رو کسته بفهم. خو اینالی ما کسته پورا کامنت از نار کسته خواندم اینالی ما کسته جواب میدم. این کسته 3 سوال داره. اول کنفیوژن ما میخوایم کسته دور کنم، سورسی دیفینیشنی نسل پرستی رو اول ما میخوایم کنم و سورس از او کسته معنی ما درم نسل پرستی دیفاین نمونم. اونچ کسته ما اگر گو کتاب گو دن آتر را کسته بگیرم خو خودم خبرن هر آتر کی هر رجحان داره مطابق همزو کسته کوشش مونه نظریه بیان کنم بس بوی تعصب کسته ما گو آتر را نمیرم گو خاص کسته ما یک دن کتاب میگیرم که او کسته تکست بوک است. شما خبر است تکست بوک نورمالی کسته باید کسته نیوترال باشه. دیگه نه او تکست بوک است که ازرا لیکای نکده. او کسته تکست بوک است که در امریکا اندر گرید لیول کسته پڑھاو میشه. شما کسته پی دی اف کسته آنلاین هم کسته پیدا میتونین. شما اگر سرچ کنین سوشیولوژی ان اکشن کسته در اندر گرید لیول کسته در امریکا پڑھاو میشه. دیگه خب منی ازو کسته
دفینیشنی چیزر کسته نسل کسته چطور میشه؟ نسل کسته مطابق از کتاب نسل کسته ایجاد کده مغرب است، یعنی د مغرب کسته ایجاد شده. یعنی دینوان مثال کسته برای ما شمار کسته بگم مگه دمانی امریکا مگه وایت بلک، این مطلب وایت یک نسل است، وایت ریس مطلب بلک دیگر نسل کسته. باز از بعد میگه ایژینز، باز از بعد میگه اسپانیش یا لاتینوز، تو خینا کسته مختلف نسل است. حالا منی وایت ما مطلب خالی شمار میگم، حالا وایت کی میگه مطلب مردمایی که پورش که از یوروپ ماده تمام ش کسته وایت کنسیدر میشه. حالا منی ازو کسته ایتالیان هم است، منی ازو آیریش هم است، منی ازو کسته اسکاتیش هم است، منی ازو کسته اسپانیش هم است، منی ازو سلاوز میال سلاوز هم کسته، منی یک پولیش است، یک کسته یوکرینیان راشیان دیگه بعد بلا کسته. خاله توخ کنو چه مطلب علی جرمن ز توخ کنو فول مختلف قوم است که از فرنچ کسته. خاله تو توخ کنو نه تمامش کسته مختلف قوما است، از مختلف نیشن استیت، مختلف تاریخ داره، مختلف هیستوری داره، مختلف زبان داره، مختلف چیزا داره، لیکن نه تمامش کسته زیر یک امبریلا مای د نامی چیز تمامش کسته در نام وایت. حتی که صرف مردم یوروپ هم منی وایت نیست، ال ایرانی هم کسته منی وایت حساب نه، ال ایران خو از منی خاورمیانه از منی میدل ایست است، یا مو تر کسته بعضی مردمای لبنانیار کسته دنوان وایت استعمال، یا بوری د منی ایشینز کسته، ال ایشینز کوریان هم ایشین است، چاینیز هم ایشین است، ایندیان هم ایشین است، او که از قرقیزستان است و از کازاخستان است و است، تاجیک هم کسته ایشین است. خالی تو خیلی مختلف مردم است، مختلف زبان است، مختلف ریجن است، مختلف علاقه است. حال چاینیز تو، منگولین تو، ترتار تو کنو، کوریان تو کنو، دیگه نار تمام شرکت ایشینز میگه. حال منی ازو ایشینز کسته آزرام است. تو خو دیگه امزی خاطر اینج باید مو کسته ول دوباره دفینیشن ریس باید مو کلیر باشی تا که مو مطلب ریسیزم رو بفهمیم. وقتی که تو اینجا گبی ریسیزم رو میزنی مو خونه مگی که یار ایشینز کسته کدام آدر تو وش که یار ایشینز اورال کسته مو سوپریر است، مو کسته سری بلک یا از بله وایت کسته از بله لاتینو کسته مو سوپریر. همین تر گفته گفت ناظره کسته می تر دعوا کرده. پس این که درو مگه یار نسلی تعصب اگر تو د بنیادی واقعا نسل گرب میزنی ریسیزم کی گب میزنی د زو بنیادی که د منی مغرب ریسیزم گب شي میزنه منی آزره کسته وجود نداره. مطلب د بنیاد زی دفینیشن که ما تر درو میگم. خب بس علی اون مردمی که میگم ما ایتالیانز هستم، علی وایت دیگه میگم ما ایریش هستم، بس اونار کسته نام گه اتنیک گروپ کسته. پس مطابق از این دفینیشن آزرن ریس نیه، نسل نیه، آزره یک اتنیک گروپ او هو یک اتنیک گروپ، بلوچ یک اتنیک گروپ است. پس اینال اینی دیستینکشن مو کسته باید اول کلیر کنی که آزره یک ریس نیه که اونچ کسته ریسیزم کنه. بس این کسته یک اتنیک گروپ است. اول باید کسته دیستینکشن کلیر شد. و دوم سیم چیز که مایو گبی نیشن استیت مایو. وقتی که تو گبی نیشن استیت میزنی مردمی که دمانه یک ملک است ور کسته نیشن استیت اونا تمامش اکوال سیتیزنه. تمامش وقتی که تو شهری یک ملک شدی تو تمامش برابر است. مطلب منی نیشن استیت کسته اینی چیز مایو. خب آلی آزره گفتم که آزره یک اتنیک گروپ است، لیکن آزره یک نیشن استیت نیه. وجهش از خاطر از نیشن استیت نیست که آزره سرزمین چی قبضش از خود حکومت نداره. پس آزره کسر درو شهریت نمیده، آزره کسر درو شهری دیگه ملکا جور میشه. اون نیشن استیتی که وجود داره دمانی از ناکسته چیزا میشه. پس و ریسیزمی که درباره زو دیگه لازمش میشه. خودتو مگیاری بسیار براد دفینیشن مو کست باید دور کست د چیزا کنی دمزیل اولم کست چرکی بعضی قوما کست میتونه تر کنفیوژن باشه که مگیاری نه خون پرست کست اینا نسل پرست است یا حاضر کست اینا کست اینا که مگه تمام روز نمیگه که ما حاضر اینا کست نسل پرست است. خب باید کست بونجی دیستینکشن کنی که نسل پرستی چیز است تو باید دور دیفاین کنی. اگر مور کست از بلی نسلم برو بده کنی بایریش در نیرو کنی د بلی اتنیک گروپ کنی. خب در زی لیول مگر تو شیر بایری آزره چرکی از خود حکومت نداره، حکومت دولت نداره. امزو خاطر کسته آزره ده حق دیگه کسته ظلم نمیتنه. دیگه تو مطلب کدام آزره کسته او غور کسته چیزا کده خاتونوش کسته از حق تعلم محروم کده. آزره نمیتنه چرک حکومت نداره، قانون نداره. این او غوی که درو خاتونوی آزره کسته از حق ملازمت محروم کده. دخترو آزره گور کسته از حق تعلیم کسته محروم کده. کی نسل پرسته آزره آخو نمیتنه که بخوایم کسته درو نمیتنه. خب پس مو وقتی که آزره منی در اینجا مو درو حق خو میخوایی که حقی آزره کسته حق داشته باشه دختروش کسته اسکول بخانه و نظام تعلیم شی دغیری خودی آزره باشه. گو دیساید نکنه، گو کس از قندار کسته دیساید نکنه که آزره کسته دخترش چیز بخانه چیز نخانه، کجا بره کجا نره، چرنگ تعلیم حاصل کنه چرنگ تعلیم حاصل نکنه، خاتوش ملازمت کنه یا نکنه، چرکی علیه قومه
یه علیده قوم است، علیده از خود یک علیده اتنیک گروپ است. ما در گبی اتنیک گروپ او اتنیک تو بلی وای کنو، بلی اتنیک گروپ از خود کنو. تو حق نداری بلی مردمی که از خود سرزمین داره، تاریخ داره، جغرافیه داره، مذهب شی است تو مختلف است، مسلک شی است تو مختلف است، زبان شی است تو مختلف است، خوی و بوی و عادات شی است تو مختلف است. تو چی حق داری که بلی زو کسته حق و خوش شمونی؟ و دوم گپ کسته ازرر کسته نسل کشی خنه کده، جبر ارباری خنه کده، سرزمینای او غور خود قبضه کده، د سرش دوباره کسته سودا نکده. خو شما خبر این چیزا د دور عبدالرحمن ما درو گپش نمیز، ما درو میم روز درو گپش میز که زمینی ازرر کوچ اجباری نه، زمینی ازرر بلی ازرر دوباره کسته سودا میشه، زنی ازرر کسته دختری ازرر برده میشه، قچیکاری بد میشه، لاش کسته ورده میشه، پرتو میشه. ازرر او خونه نه ازرر خونه رفته که دخترو ازرر گورز خانهش بال کده رفته قچیکاری بد کده دان خانی او پرتو خونه کده درو او بله حق ازرر کسته میشه. ناموس ازرر محفوظ نی است، سرزمین چی محفوظ نی است، دختروش از حق تعلیم محروم است، خودون چی از حق انتخاب، از حق دولت محروم هستن. دیگه شما خو او غور خو بیل حتی که یک تاجیک ما چند روز پیش کسته بله فیسبوک کسته گوش میکنه چند روز پیش ما درو میالو شما گر توکن پیدا میتنه و گو کسته ش پرسان گو مولای تاجیک ش پرسان کی آیا د مسجد ازره نماز خواندو کسته چیز است جایز است؟ مگه یک چیزی که حرام است ما اور چطور حلال جور کنم؟ تاجیک کی خود چی دمنه پنشیر کی دمنه مرکزی چیزیش است و حق ناموس خور کردن نداره، حق خانه خور کردن نداره، حق تعلیم دختر خور کردن نداره. او هم کست مای دبلی منبر میشتم که ازرار کست اگر تو دمنه مسجد ازرار کست کی نماز بخانی نماز تو کست حرام است، یک چیزی که حرام است اور ما چطور حلال میتونم؟ والی ازرار درو گپشی میزنه. علی ازرار خو سنی هم داره، ازرار خو اسماعیلی هم داره، ازرار خو جعفری هم خو داره. و دیستینکشن ایدم نست صرف د بنیاد ازی یک قوم است، تو چی سنی است بس ازرهی بس مسجد است نماز جایز نی چرت تو ازرهی دیگه ختم. اورم او غونم که درو یک تاجیک که خود چی حق ناموس خور الله نداره، حق خانیخ نداره، حق سرزمین خور نداره، خود چی کس یک محروم طبقه درو کس جور شده، خود چی زیر پای است دیگه. تو خو غور خو اندازه ده که غور بلی حکومت است خالی نسل پر وقتی که ما درو ازر منی وقتی که ازر درو منه این چی کس اینا برای حق خو میخواد، یک حقی انسانی برابر کی تمامی اقوام عالم قبول کرده یا عالم قبول نکرده. 60-70 سال پیش کسته قبول شده بعد از دو جنگ جهانی بعد از دو جنگای جهانی که منش میلیون ها انسان کشته شده، انسانای پند گرفتن که یار مو انسانا کسته باید تمام چی حقوقش کسته برابر باشه. لیکن اینا در تانوزر کسته قبول نکنه دیگه. مو که در ازر منی مو نور گپ میزنه. ها صبح اگر ازر نیشن استیت جوړ کنه، نیشن استیت جوړ کنه. شما گفتین مطلب من سوال کی قوام گه هر کس کی هزار سر دنیا ما و کی د امریکا کی ما وقت سیتیزن امریکایی میشه او امریکن میشه، آن امریکن میشه. لیکن او کس در اگر یک آدمی که از ایتالیا ماده اون ما پراودلی ایتالیان امریکن هستم. یک آدمی که از ایرلند ماده د امریکا او پراودلی ما آیریش امریکن هستم. هیچ کس ور گفت هر کس هیچ کس ور سرزنش نمونه هر تو چر خود آیریش تو امریکانی دیگه چر تو خود آیریش امریکن میگی. اونم که ما پراودلی ما بلک امریکن هستم، پراودلی ما لاتین امریکن هستم، پراودلی ما پاکستانی امریکن، پراودلی ما ایندیان امریکن هستم. دیگه مردم هم کس انکاریج نه خوش میشه، فود شیر انکاریج منه، کلچر شیر انکاریج نه، میوزیک شیر انکاریج نه، مذهب شیر انکاریج نه، زبان شیر انکاریج نه، رسم رواج شیر کس انکاریج نه. مردم خوش میشه، خوشحال میشه، مردم کس پراود نه. حالا تو دمنه افغانستان مردم میترسته، مردم اون چی کسته کو بیچاره که میگه ما ازره میگه او تو وحدت ملی کسته خراب منی. حالا ازره کسته ازرگو حالا حق داره. مثلا ما شما رو میگم ازره حق داره که مثلا بوره د ننګرهار کسته زمین بخره و کارخانه دی و از ننګرهار کسته ارسی کنه و خاطب کنه میتنه کنه. او بیچاره از این چی کسته د منی علاقه کسته از اون چی کسته کابل ما دم راش میگره گردوش رالال من موتر شو دوزی کنو، موتر سایکل شو دوزی کنو، خوچر بوکش یا چوپانی بیچاره که گوسپخ دبره کوبال گوسپوشر بوکش خوچر بوکش خو تو خندازه دی گوسپوش دوزی کو بیاد دمنی خانه شده دمنی علاقه شده بیا درختای شرکت کٹ کنه. یک چیزایی که دور عبدالرحمن درو نمیشه درو تازه درو میاله میشه بازو میگه تو خود افغان بگی چطور افغان است؟ خو افغانی خو متو میگه تو اگر مگه نیشن استیت است تمام شکست برابر سیتیزن است. منی امریکا که وقتی که تو ماد که تو از پاکستان ماده باشی، که تو از ایندیا ماده باشی، که تو از ساوت افریقا ماده باشی، که تو از روس ماده باشی، که تو از چین ماده باشی، از هر جای تو ماده وقتی که تو امریکایی سیتیزن شدی تو برابر حق ورد داری، برابر حق انتخاب ده هر آفیس داری، هر آفیس
او میتونه جج باشه، میتونه صدر حکومت صدر شی باشه، میتونه چیف آف استاف آرمی شی جور شینی، اینیثینگ میتونه جور شینی، سینیتر شی، کانگرسمن شی، اینیثینگ میتونه شینی. هر زمان اگر افغانا تمام شه میتر قبول کرد که آزره فول آزادانه بور از قندار انتخاب شون، از ننگرهار شون، از جلال آباد شون، خاتو بیتنه، زمین خرید بیتنه، کاروبار بیتنه، تقراری بالکل چیزا بیتنه، برابر حقوقی کی تمامی کی داره همین که دمنه چیز است بالکل فخریه کست زواد بگه ما هزاره افغان هستم بالکل بگی. لیکن اگر آزره صبح از خود هزارستان جور کرد اونجی اگر اوغو مات سیتیزنی هزارستان جور شد یا تاجیک مات او د فخر کست خود گفته میتر ما پشتون هزارستانیم، ما تاجیک هزارستانیم، ما بلوچ هزارستانیم، ما آیریش هزارستانیم، ما ایرانی هزارستانیم، ما عرب هزارستانی هستم. اینی رو میگه قوم پرستی آزرگی. او زمانی که آزره از خود نیشن استیت جور کنه، او زمانی که هزارستان آزاد شده، هر کس که شهری هزارستان شد او تردیشن چر ایگنور نمیشه، هر کس که باید مطلب این وعده است، مطلب وعده قوم پرستی آزرگی است. اگر قوم پرستی آزرگی از این دور شونه، مثلا صبح هزارستان جور شونه، از خود ملک نیشن استیت جور شونه، یا گو کسی دیگه کس بای سیتیزن هزارستان جور شونه، اگر اونجی کس او حکومت کس پابندی دی که یاری زبان تو اونجی گپ زدن نمیتونی، توی مذهب خود کس اینج پرکتیس نمیتونی، تو کلچر تو پرکتیس نمیتونی، تو باید خود دینای کنی، تو خود حاضر بگی ما خلاف از حکومت هستم، او بیشک هزارستان باشه، ما کس د خلاف از چیز هستم، ما او قوم پرستی رو مان نمونم، او نسل پرستی است، او زمان تور نسل پرستی گفتم. فی الحال که مو آزره میگی، فی الحال که مو گبی هزارستان میزنی، فی الحال که مو چیز میگی، مو بنیادی انسانی حقوق خور میخوای، مو میخ که بیسلی دیگه اور انسان باشه، مو خود سوپریر نمیگی. پس اینی دیستینکشن که است باید این قوم که است بالکن آل باز بگیار تو شاید بگیار تو مو چیزار قبول نداره، مو مذهبی است، تو که است باید که است از قرآن که است برای مو که است قرآن حجت است. خب ما که است آیت قرآن میگم که همیشه قوم پرستایز میگه، سوره حجرات است، آیت نمبر 13 است، پروردگار منیزی مگه بسم الله الرحمن الرحیم که است همیشه که ما مگه یا ایها الناس، اینجا نمگه یا ایها المؤمنین، یا ایها الناس، ای مردما، ناس مردم منیزی که است مسلمان یهودی تمام چیز انسان دیگه، انسان مردم تمام منیزی کو دیستینکشن نیه، ایمان و مسلمان و اعراب و دیگه چیزا که است منیش نیه، تمام یا ایها الناس انا خلقناکم، ما شمور کسته خلق کدام من ذکر و انثى، از ذکر مطلب کسته نر و ماده کسته، و جعلناکم شعوبا، و ما برای شما کسته شمور مردما جور کدام، شعب مردم را کسته مگه در عربی شعوبا جمیز و کسته مردما، و جعلناکم ما شمور مردما را کسته جور کدام، و قبایل و مطلب ما شمور مختلف قبایل کدام، قبایل دیگه مو قبایل مگه در عربی کسته قبایل مگه لتعارفوا، تاکي یک دیگه خور کس شما بشناسین. پروردگار درو خود چی درو مگه ما مختلف شمار مختلف مردم جور کردم، مختلف ترایب جور کردم، یعنی مختلف اتنیک گروپ جور کردم. تعریف خود قرآن درو پروردگار خود چی درو مگه ما تو رو ازرا جور کردم، تو رو وغو جور کردم، تو بلوچ جور کردم، تو رزو جور کردم. خود اگر تو گفتی تو پراودلی گفتی ما ازریم، خود تو پروردگار جور کرده، وغو تو رو جور کرده، بلوچ جور کرده، پراودلی فخر کرده بلش استادش منیزین نسل پرستنی از لحاظ قرآن تو نسل پرستنی چرا خود قرآن جور نه، تو پراودلی کسته تو رو کسته گفته میتنی. لیکن برای زو کسته اینالی د بنیادی تو گفته میتنی، پراودلی گفته میتنی ما ازریم، پراودلی گفته میتنی تو وغوی، ما پراودلی ما تاجیک هستم. لیکن پروردگار میگه وقتی که تو تاجیکی یا تو وغوی، تو ازری، تو ایرانی، تو عربی، تو از یک دیگه بال نین، هیچ کدام شما از یک دیگه بال نین، این صرف برای شناخت شماسته. او چیز که شما رو بال نه از او بعد چی کسته امتداد از یا د نیکست کسته بزرگ کسته پروردگار بگه که کی کسته د نظری پروردگار کی کسته بالتر د نظر اسلام د نظر قرآن کی بال. ان اکرمکم عند الله اتقاکم، مطلب او کس منی از شما کسته د پیش پروردگار اکرم است، تکریم داره، عزت است، باعث عزت است. ان اکرمکم عند الله، د پیش پروردگار د بنیاد ازی که تو ازری ما چرک ازریم نیه که ما پیش پروردگار کسته اکرم باشم، چرک ما اوغوی ما پیش پروردگار اکرم نیم، چرک ما تاجیکم پیش پروردگار اکرم نیم. د بنیادی شعب مردم بودو، د بنیادی قبایل از نیاز قرآن تو پیش پروردگار تو اکرم نی. تو ترک مولای تاجیک مگه که من مسجد ازره کسته نماز کسته حرام است، او از والا نیست. اینج درو تر مگه ان اکرمکم عند الله اتقاکم، او کس کی تقوا اختیار، یعنی از خوف پروردگار کسته از کارهای بد اجتناب منه.
ان الله علیم خبیر و شما تمامشون خبر هستند که بشک است پروردگار که است صاحب علم است، علیم است، خبیر است و از هر چیز خبر است. تو روزو که است پوچ نمیتونی. پس تعریفی پروردگار تو آزر گفتو از لحاظ قرآن نسل پرستی نیه او گفتو نسل پرستی است، لیکن تو د بنیاد ازی تو نمیتونی سوپریاریتی رو کسته بگیری. چرا که ما اوغویم ما کسته حق دارم که ما امیر باشم، امیر المؤمنین باشم، ما حق دارم که هر رنگ ما قرآن انترپریت کردم اون بس ما میتونم حقوق دیگر کسته سلب کنم. او شعوبی که پروردگار جور کرده، او قبایلی که پروردگار جور کرده، هر کس نام از شعوب رو میگیره، هر کس نام از قبایل رو میگیره. ما کسته گردنوی از نرمچین اونا کسته ریبل است یا اونا کسته د خلاف از مو بغاوت کرده باغی است، باید اون هر کس زدش حق و حقوق از نازایش ده. باید شما تمام شما افغانی باشین، اگر شما افغانی نباشین تو کافر هستی، تو کس باغی هستی، ما باید کس تو چیز کنی. ای گبار کی افغانا که درو مگه افغان نسل پرستی نه، ای کس خلاف قرآن است. و دویم آیتی که ما مطلب درو مگم کی از لحاظی مطلب یا ایها الناس ما درو گپ شد منی اونمزو سوره حجرات آیت نمبر 10 یا آیت نمبر 10 کس پروردگار منی زو مگه انما المؤمنون اخوه، مؤمنا کس قدیگ دیخ برادر است. تو اونج پروردگار انسانار میگه ما شما شعوب و قبایل کده، لیکن وقت میگه شما که مؤمن هستین تمام شما که ایمان میارین شما مثل برادر هستین دیگه. اخوت اسلامی رو شما ما از پیشم دوباره گپ زدم منی اخوت تو هر چیز تو شریک بونی بری کسته معامله شراکتی هر چیز است دو معامله شو واقعا تو رنگ برار خوری بونی. همین ترتیب منی خانه کی برارا است، خانه شریک دیگه، خوراک شریک، هر چیز شریک است برارا کسته منی خو. او زمان تو بری خو تو انما المؤمنون اخوه فصلحوا بین اخویکم، مطلب منی برارای خو تو باید صلح بایری. فصلحوا مطلب صلح کنین دیگه، پس صلح کنین بین اخویکم ما بین برارای جنگ فساد نکن دیگه، ما بین برارای کسته. واتقوا الله بعض می گبر مزن واتقوا الله و از پروردگار خوف کن، اجتناب کن از کارایی کی مطلب ناپسندیده پیش پروردگار کسته. لعلکم ترحمون، تاکه مطلب پروردگار کسته عالم بلیشم کسته رحم کنه. آیا اونایی کی دعوای اسلامی مونه، دعوای ایمان مونه، دعوای چیز مونه، آیا اونا دیگر برار قبول داره؟ از تمام زیاد پایکشک کمونا مونه، بله ناموسی برادر مومن کی حمله منه، چای که مطلب دنوانی شیعه باشه، دنوان سنی باشه و حتی که منی سیم فرقه کی مونه صرف د بنیاد نسلی تعصبه کی است تمام زیاد نه. امونای که ریش میله، امونای که گبز اسلام مزنه، امونای که گبز قرآن مونه، امونای ناموسی مردمار کسته چیز میشه، امونای بله سرزمینی مردمار کسته غصب مونه، امونای کسته حقوق مردمار حق نه، امونای کسته خاطینور است تعلیم شکسته محروم مونه. اونا کسته اخوه نداره، اونا اخوار صرف د گب مزنه، اونا صرف آیت قرآن است چیزانه بخشش باشه کم استایل از ما کسته ده حسابی تقریر والا است. چرکی ای چیز برای از ما جذباتیه، ای مطلب چیزه برای از ما کسته بسیار کسته پرسنل است. خب اینالی سیمنه سوالی ازی دوست مو کسته مگه یار مو آزره کسته شما کلو آزره منین، شما کسته دزی ماهر هستین که برای کس خود دشمن تراشی کنین. شما اگر صبح هزارستان جور کردین شما کسته چطور میتونین قدیگه قوما کسته الاینسز جور کنین، شما چطور میتونین قدیگه چیزا جور کنین. او زمانی قوم طاقتور میشه، او زمان چیز میتونن آزرجادی که لین لاکت است شما نمیتونین الاینسز جور کنین. ما برای ازی که جواب زیر دوست خودم دبنی یوتیوب بورن سرچ کن دنامی دودن الکساندر است کسته دیوران نامی یوتیوب چینل از نکسته برون تو کن مطلب یک انالیسیز زور کسته مار در رو رفرنسی بدم و یک انالیسیز کسته و جوابی یک جوابی یک آدمی که مطلب پرسان کرده جواب زور دادت دیگه اونا مطلب انالیسیز از خود خورمنه او جواب زور کسته ما بسیار خوش مد. او مگه تو معامله روس را گپ میزنه. حالا خو روس حاضر نیه نه، روس خو یک از کلانترین سرزمین دنیا است از لحاظ آبادی نمیگم، از لحاظ سرزمین میگم کلانترین ملک دنیا است از لحاظ سرزمین که است. آلی بله روس که است شما خبر هستین که فرانسیسی حمله کرد در دوران نپولین که است حمله کرد رفت قریب ماسکور که است بلکه ماسکور گرفت، ماسکور که است دردت دیگه آلی بزرگوات فوج که است شکست خوردمات. تو فرانس که است حمله کرد دلش یخ نکرد، از بعد کسته جرمن کسته بلیش حمله کرد دلش کسته یخ نکرد، یا کسته امریکایی کسته د خلاف روس کسته دوران کولد وار کسته شد منیزو کسته دلش یخ نکرد، یا کسته پوره یورپین یونین کسته نیتو کسته که منیزو امریکا مسته و استرالیا مسته و کانادا مسته و یورپین یونین است تماش دوباره کسته د صورت اوکراین کسته د بلی روس کسته دوباره حمله. بزو سوال مگه یار روس کی
حصه مغرب است، وایت مسلم زنا وایت کریستین دیگه، مسلم زنا و کریستین است، خو حصه نسب روس خو حصه یوروپ است دیگه. خو وقتی که مذهب یک است، نسل شکست یک است، مطابق دیفینیشن زنا که وایت هم است، خو تمام چیز شی است، لیکن او قسکلان سرزمین هم خواسته. چرا بار بار یوروپیانس که است دبل روس که است عملا وجهش از خاطر چیز است، وجهش از خاطر ازی است که باقی مردمای یوروپیان، اونایی که در لندن میشنن، اونایی که در بروسلز میشنن، اونایی که فر مثال در گوشار جرمنی میشنن، اونایی که مثلا در نیویورک میشنن، اونایی که در سان فرانسیسکو میشنن، اونایی که در پاریس میشنن، اونا تو یار استاندارد لایف از مو کسته بالا. تو یار مگه روسا کسته استاندارد لایف از نا کسته از مو کده تاتره. بس اونا د ذهن ما خو چرکی اینا استاندارد لایفش از نا کده کمتره، اینا از مو غریب تر که است، پس اینا کمزورتر است. تو خینجی غربت برابری کمزوری امزو خاطر هر چقدر روس بار بار پیشنامه یار مور حصه یورپیانین کن، مور حصه نیتو شامل کن، مور حصه یوروپ استعمال کن، مو قچمو میخایلانس کن. نه شما برابر از مو نیستین. بشک تو وایت استی، بشک تو کریستیان استی، لیکن چرکی تو غریب استی، تو کمزور استی، بس ما حق دارم که بایم سرزمین تر بگیرم. تو خو درو بیچاره میگم الاینس درو دوستی درو بار بار کست روس درو مگه، لیکن منی مغرب چرکی اونا کست لایف استایلز نه برابر نه، چرکی اونا تصور نه که اینا کست از نه غریب است بار بار بلش حملن. جیوپالیتیکس کسته بخشش باشه، جیوپالیتیکس کسته انمی ریالیتی داره. تو اگر امو ترکی یک طفلی که نوزادی که تازه از شکم مادر خود رو پیدا میشه، امو قصد پاک باشی، امو قصد پاک باشی، امو قصد معصوم اگر باشی، لیکن اگر تو کمزور بدی، اگر تو غریب بدی، کس قدستو الاینس نمونه، کس قدستو کس دوستی نمونه، کس قدستو برا کس چیزا نمونه. دیگه شما مثال فلسطین کست د پیش چیم شو مسته کمزور که بد بس میزنه دیگه تمامی شیر میزنه. حتی که عربایی که هم خون چست، هم زبان چست، هم سرنوشت چست، تو خونا کست هم مگریار مو کست د فلسطینیا کست کار. حتی که بعضی خودی مردمی که از خود فلسطین است یک اسیش کست خونش سیتیزن اسرائیل قبول کرده، منی فوج اسرائیل است خلاف دیگه کست جنگ یاوی که کرته ادمنستریشن چی جدا نشنالیتی اسرائیل هم که نداره خلاف دیگه سی که غزه و دیگه سی پتیش کست خلاف دیگه زدریه دیگه مردوای زون کست خلاف زود درو زدریه منی خو تو اندازه دی وقتی که تو ضعیف بودی الاینسیزی که منی مردوام شی قومایز مو کست اینج کم کنفیوز است جیوپال ما بخشش باشه، ما مقصد از ما کست این چیزا نیست، لیکن ما خالی درو میخوام بگم جیوپالیتیکس کست از خود ریکوایرمنت داره. ای کنفیوژن ای بسیار بد کنفیوژن که اگر تو بگیار ما چرکی ما خوب انسان هستم، چرکی ما خوب عقاید دارم، چرکی ما خوب نظریات دارم، چرکی ما اگر گم میشه بگم برادر اقوام برادر اقوام برادر اقوام برادر اقوام بس مو کست برادر میشه، برار مزو تو برادر نمیشه. هر زمانی که تو دیگه محسوس کنه که تو ضعیفی، که تو کمزوری، که تو از ناکد غریبی، اونا میتن سرزمین قبضه کنه، اونمو شییتو، اونمو برارتو، اونمو مای سرزمین تر قبضه نه، اون ناموس تر بلی حمله نه، اونمو مال تر غصب منه، اونمو حق تر کست غصب منه. پس بله جیوپالیتیکس والا چیزا کسته اگر تو میخوای الاینسیز جور کنی تو باید طاقتور باشی، تو باید قدرتمند باشی. هر زمان که مردم دید تو طاقتوری، تو دولتمندی، تو لایف استایل است تو که زوره، طاقت تو زو که زوره، تو زور چی داره اونا خودون چی مای الاینس منه اوی که همسا تو خواهد هم سایخ میزد اون از او سر دنیا کسته مای دبنی الاینس تو کسته شامل میشه. پس برای ازی که هزارستان به شک ملیون لاکت است، اگر امیر جور شد، اگر طاقتور بود، قدرتمند بود، مردم خود به خود الاینس میشه، مردم خودون چی منی الاینس شامل. اگر غریب بودی، کمزور بودی، همین تر که تا هنوز آزار شده، همو همسایه تو بله تو رحم نمونه، امو مردمی یک علاقه مردمی از خود تو دبله مردمی علاقه دیگه تو کسته بلش کسته رحم نمونه. بخشش باشه ما کم استایل از ما کسته کم جذباتی بود، کم تقریر والا استایل بود، مقصد از ما نبود. ما کسته بخشش باشه بعض اوقات میتونه گبایز ما کم تند و تیز منیز باشه، ما مقصد از ما دلازاری گونی است. اگر گو کس از گو از ما دلازاری شده باشه ما کسته معذرت میخوایم. مقصد از ما کسته اینجی است که مو کلیر باشی، نسل پرستیر مو بفهمی، قوم پرستیر مو بفهمی، قوم دوستیر کس مو بفهمی، الاینسیز رو مو باید بفهمی، اخوت رو مو باید منیز بفهمی، برادری کس مو بفهمی، شعوب و قبایل کس مو منیز دیستینکشن کنی، مذهبی نقطه نیازم تو کنی، علمی نقطه نیازم تو کنی، مدرن دورم کس، لیکن جیوپالیتیکس کس برایش خود کس مو تو کنی. از این که تو فوکس بلی برادر منین، از اون که فوکس بلی طاقت و قوت کنین، یقین کو مردم برارشم جور میشه. اگر نداشتین، کمزور شدین، ضعیف بودین، از لحاظی خاص طور پر اقتصادی طور پر ضعیف بودین، یقین کو مردم
بلیس چیز بگم دیگه، هر بنیادی انسانی حقوق شما سلب نمید در کمیال درو بنیادی انسانی حقوق سلب میشه. بخشش باشه دیگه کلو تقریر نمونم. دوستا اگر گو سوال دارین، نگو اعتراض دارین، نگو ایده دارین، هر چیز دارین که از ما برسن، ما خوشحال میشم که جواب بدم. یک جهان تشکر.